الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. برادران وخهران نهاية عزيز بقرمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. این یک بار دیگر با فرارسیدن یوم چهارشنبه، که البته شام چهارشنبه است و امروز هشتم ماه مارچ سال 2017 سویز، در برنامه از پرتو قرآن عظیم شان قرار داریم. به سلسله تفسیر سوره های کوتاه از پاره سیوم کلام الله مجید، امروز به تفسیر سوره مبارکه لیل که سوره 23 در پاره سیومی باشد انشاءالله رحمان آغاز میکنیم. ابتدا قرائت این سوره مبارکه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. واللیل اذا یغشا والنهار اذا تجلا وما خلق الذکر والانثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم. ابتداء ترجمه تحت اللفظي سوره مباركه ليل. بسم الله الرحمن الرحيم. بنام الله كه بخشاينده مهربان است. والليل اذا يغشى وسوگند بشب، هنگامی كه تاریکیش همه جا را فراگیر می شود. و النهاری ذات جلا و سوگن به روز، زمانی که روشناییش همه جا را فرا می گیرد. و ما خلق الذکر و الانثا و سوگن به ذاتی که جنس مذکر و مؤنث را آفرید. این سعیکم لشتا، به تحقیق سعی و تلاش شما گوناگون و یا به شکل پراگنده می باشد. فاما من اعطا و اتقا، پس کسی که اعطا کرد و تقوا اختیار کرد و صدق بالحسنا و سخن نیک را یا نیکی را به صورت کل تصدیق کرد، راست شمرد. فسنیسره للیسرا، پس ما هم به زودی او را به آسانی یا به سهل می رسانیم. و اما من بخل و استغنا، و اما کسی که بخل ورزید و بینیازی اختیار کرد و کذب بالحسنا و سخن نیک را دروغ شمرد، فسنیسره للعسرا، پس ما هم او را به دشواری و سختی آرام آرام می رسانیم. و ما یغنی عنه ماله اذا تردا،
و مال از او به او سود نبخشید در آن هنگامی که فرو غلطید یا افتاد در جهنم. ان علینا الهدى، به تحقیق هدایت بر ما هست. و ان للآخره والاولى، و به تحقیق از آن ماست آخرت و هم دنیا. فانذرتكم نارا تلظى، پس شما را بیم میدهم با آتشی که زبانه میکشد. لا یصلاها الا الاشقا، داخل نمیشود یا نمیدراید در آن آتش مگر چه کسی؟ بدبخترین مردم یا شقیترین مردم. الذی کذب و تولا، این انسان های شقی چه کسایی هستند؟ امو کسایی که دروغ شمرد و یعنی کلام الهی را دروغ شمرد، رسالت پیغمبر را دروغ شمرد و نزید از مسائل و تولا و روگردان شد. و سیجنبها الاتقا، و زود است که و یا این که نجات می دهیم پرهیزگاران را. پرهیزگاران چه کسایی هستند؟ الذی یؤتی ماله یتزکا، امو کسی که مال خود را داد، یعنی مال خود را تأدیه می کند تا او را تزکیه بکند و یعنی نفس خود را تزکیه کرد. و مال احد عنده من نعمت تجزا، و هیچ کسی نباید که مقابل نعمتی که نزد او شخص دیگری گویا وجود دارد با او پاداش دهد. الا ابتغاء وجه ربه الاعلى، مگر آرزوش همانا رضایت پروردگاری که صاحب علم یا بلند مرتبه است. ولسوف یرضا، و به زودی از آن چیزی که الله برش عنایت میکند راضی خواهد. این سوره مبارکه که سوره لیل نام دارد، از سوره های مکی کلام الله مجید است. و سوره لیل به حساب ترتیب نزول خود نوم است، بعد از سوره مبارکه اعلا نازل شده و در حساب مصحف 92 سوره می باشد. وجه تسمیه سوره مبارکه یا به چی عنوانی نامگذاری شده؟ آیت اول از این سوره که واللیل است، همین کلمه لیل از همینجا گرفته شده، یعنی این سوره به عنوان سوره لیل مسمی میشه. مناسبتش طبعا با سوره قبلیش که سوره قبلی سوره شمس است. در سوره قبلی خواهیم دید که الله متعال از صفات افرادی که نفسشان را تزکیه می کند و نتیجهش که رسیدن به فلاح و رستگاری است، و کسایی که متاسفانه نفسشان غتور می شود در معاصی و نافرمانی الله سبحانه و تعالی و نتیجهش خاری و زبونی خواهد بود، از او بحث می کند. در اینجا عواملی که انسان را به سوی رستگاری و عواملی که انسان را خدای نخواسته به سوی سقوط و به سوی ناکامی میگراید یا میکشاند در اینجا از روی بحث میشود. به این خود ترتیب مناسبه شان اونجا مثلا این تزکیه از افراد و رسیدن به فلاح رستگاری، و کسایی که متاسفانه نفسشان در معاصی غتور میشود و سرانجام سقوط میکنند به هلاکت میرسند، او بحث است. و اینجا در اینجا بحثی است از عواملی که چطور انسان به این سرنوشت بالاخره سر دوچار میشه. در محتوای این سوره مبارکه که محور البته مرکزی این سوره را تنوع عمل در انسان نشان میدهد، این محور بسیار عمده است که در سوره مبارکه لیل نشان داده شده. و
اثبات امی اختلاف عمل هاست که در انسان ها دیده می شود و سوره مبارکه لیل به او اشارات بسیار منظم دارد. و ضمن این سوره مبارکه از رسیدن به سعادت و کامیابی همیشگی است و یک ایده دیگه ای که افراد شقی و بدبخت می باشند و سرانجام به هلاکت و نابودی می رسند از او بحث می کنند و عوامل از این هم در اینجا یادآوری می شود. بناهن موضوعاتی که در این سوره مبارکه مورد بحث خواهد بود اینی موضوعات است. یعنی ابتدا این سوره مبارکه تفاوت و اختلاف اعمال مردم را بحث میکند، بیان انواع اعمال است و پیامدهای کسی به دست میآید، و ضمناً این سوره مبارکه بیان راهی که صاحبانش را به هدف میرساند در اینجا بحث میشود، تحذیر و تهدید است برای اهل تکذیب و برای کسایی که منحرف میشن از راه به بیراه میرون. و ضمن این سوره مبارکه صفات والای اهل تقوا و بشارتی که برای اینها از جانب الله سبحانه و تعالی داده شده است در این سوره بیان میشود. بنابراین موضوع اول از این که همانا تفاوت و اختلاف اعمال در میان مردم است از این بحث میکنند. معمولا در قرآن عظیم شان مثل که در گذشته ها هم یادآوری شده که الله متعال جلده بعضا آیات کلام الله مجید با سوگندها همراه ساخته و این سوره مبارکه در آغازش هم از سوگندها وجود دارد و نو سوگند در این سوره دارد. یک سوره کوتاه و نو سوگند، نو قسم است. و از گذشته بایدم تا الحال گفته شده که قسم هایی که الله سبحانه و تعالی به مخلوقش یا به ذات یکتاییش قسم یاد میکنن این صرف و صرف به خود الله جل جلاله مربوط است و کسی دیگه در اون نمیتونه که شریک باشه. و از طرف دیگر قسم هایی که الله سبحانه و تعالی یاد میکنن در حقیقت و قسم ها بیانگر نقش شیء است که به او الله سبحانه و تعالی سوگند یاد بکنند یا از اهمیتی که مطرح است از او الله سبحانه و تعالی به حیث یک مخلوق خود. و یا از طرف دیگر میشه این اترام هم یاد بکنیم که گویا الله متعال وقتی که سوگند میکنه به یک شیء ارزش از او رو بر ما نشان میدهد و قدرت خود رو بر ما مینماید که در خلقت از این هیچ دست دیگر جز قدرت پروردگار از وجل کوچکترین نقش و رول را نداره وی از جانب الله سبحانه. و از طرف دیگر هم دوستان عزیز سوگندهایی که پروردگار از وجل یاد میکنه بنابر طبیعت مردم امو وقت و زمان است که اونا هر نوع سخنی را از جانب مقابل وقتی پذیرا میشدن که امراه با او سخن سوگند یاد میشه. بنابراین او سخن بسیار دلپذیرتر و دلچسپر و طرف اعتمادشان قرار میگرفت. یعنی بر حسب طبیعتی که در میان مردم در اون وقت زمان وجود داشت و عادتی که به سوگند ها پیدا کرده بودن بنابراین الله سبحانه و تعالی میخواهی که کلام بر حق خود را بر مردم از طریق بعضن کلمات به عنوان سوگند متوجه بسازه که اما قسمی که در میان شما یک قولی با سوگند از اعتبار خاص برخوردار باشد ما هم با سوگند ها یاد میکنیم کلام خود را به شما ارائه میداریم که طرف اعتماد و طرف قبول شما قرار بگیرد. اما متاسفانه که در هر وقت و زمان هر نبی و هر پیغمبری که آمدن با پیامی که به مردم اینها ارائه کردن متاسفانه که یک دهی بوده ابا ورزیدن از پذیرش از او و سرپیچی کرد. بنابراین الله متعال با این سوره مبارکه هم از این سوگندها یاد بکنم. آغاز کلام رو ببینید که الله جلوه و اللیل اذا یغشا، قسم یا سوگند به شب است، زبانی که همه جا را تاریکیش فرا میگیرد میپوشاند. و خود امی پوشیدن تاریکی شب در حقیقت موی سلسله حرکاتی است که
در زمین آفتاب ایجاد می شود، بخشی از زمین به اصطلاح شب فراگیرش می شود و بعض دیگه روز می باشند. اینها همین تغییر و تحول اگر خدای نخواسته بر هم بخورن، دیگر اما کیفیتی که در شب وجود داره او از بین می رود. اما الله سبحانه و تعالی اینه به شکل منظم اداره می کند که هیچ کدام از این منظومه های شمسی از وظیفه‌ای که برش تعیین شده یا از کاری که برش معین شده از او حرکت کوچکترین سرپیچی نمی کنند. پس از این خاطر ای از نمونه های قدرت الله سبحانه و تعالی است. و نقش شب را ما شما می بینیم که شب زمان آرامش است، زمانی است که انسان در جریان روز خیلی ها خسته کار می کنه و پس دوباره مو انرژی زائل شده از فرد با آمدن شب و به بستر آرامش رفتن و سکون اختیار کردن در حقیقت انرژی از دست داده خود دوباره اخذ میکنه و با آرامش آماده میشود که پس برای پیشبرد امور خود بر فردایش یا بعدهایی آمده باشد. پس همین شب به عنوان یک نعمت بس بزرگ الهی از این ارزش واقعا خاصی برخوردار باشد. و طبعا شب در زندگی بشر بسیار رول عمده دارد. در جهان بسیار مترقی هم اگر شما در دنیای غرب هم بیونیم، با این که در اینجا تقریبا 24 ساعت کار وجود دارن، اما 24 ساعت کار در همه جا نیست، ندرتا جاهای 24 ساعته کار دارن. ولی اگر ما شما ببینیم در امی امریکا هم امی بخش های کاری خود را به اصطلاح ریگولر جاب میگنش، با سوین شفت میگنش و بعد از او بازور گریویارد میگنش. یعنی کار شب اینا هم قدر سنگین و ثقیل میدانن که گویا کسی خواب خود کارش برهم میزنه و شب تا صبح به اسلام مثل که در قبرستان کسی کار میکنه و قسم کار میشه. اینا هم ایره ناپسند میدانن. اما الله متعال جل جلاله گفته که شب برای راحت شما من خلقش کرده. بنابراین الله سبحانه از نقش شب یاد کرد. یک سوگند است. و سوگند دوم و نهار اذا تجلا. و سوگند دوم از به این که الله سبحانه و تعالی بر روز سوگند میکنه و زمانی که نور از این همه جا را فراگیر میشه و متجلی میشه. و این مطبعا از قدرت پروردگار از وجر است. در سوره مبارکه قصص دو آیت به این ارتباط وجود داره، به این عنوان که الله سبحانه و تعالی میگه قل ارائیت من جعل الله علیکم اللیل سرمدن الى یوم القیامت. میگه اگر ادامه بدهد شب رو الله سبحانه تا روز قیامت، میگه کدام خدای دیگه است که برای شما روشنی رو بیاره؟ طبعا نیست. طبعا هیچ کسی نیست که این قدرت به پیش از وجود داشته باشه که ادامه این شب را که خدا خواسته باشه تا روز قیامت و این را پس کنه، پس دوباره روز یا روشنایی رو به مردم برمخان بیاره. این اصلا قدرت به هیچ کس وجود نداره. و گویا همه نظام ها با همه قدرتشان در منظومه های شمسی قدرت ندارن، چیزی که از جانب الله سبحانه و تعالی در مورد از اونها دستور داده شده یا تدبیر در مورد از اونها صورت گرفته، اونم تدبیر اونها فقط پیش میرن و از اون تدبیر به هیچ عنوان بیرون یا خارج نمیشه. بنابراین روز هم واقعا جایگاه خودش داره و زمان معیشت است، زمان کار است، زمان رشد است، رشد ذهنیت هاست، رشد استعداد هاست، زمین سازی برای کار است، همه چیزها در روز دارد، به اصطلاح امرار معیشت است در روز، همه چیزها برای می روز هست. بنابراین الله سبحانه و تعالی در یک جای دیگه هم میگه که و هو الذی جعل اللیل و النهار خلفتن. اینها را الله سبحانه و تعالی میگه خلیفه یکی دیگهش قرار دادن که گاه جای خود هم دیگر عوض میکنن، جای شب میه و جای روز میه و هم دیگرشان تغییر و تبدیل میشن. و یا به خاطر عزیز که میگه بعضی از انسان ها میشنن که این با عنوان یک اندرز و پند برشان استفاده شود، و یا این که میتونه که در برابر این دو نعمت الهی شکرانگی حضرت حق سبحانه و تعالی را بجا بیاره. اینا هم از نمونه های گویا قدرت پروردگار از سبحانه و تعالی. بعدش الله سبحانه و تعالی سوگند سوم میگه و ما خلق الذکر و الانثا و قسم به ذاتی که جنس مذکر و مؤنث آفرید.
امین امین کلمه که آدم میبینه که الله سبحانه و تعالی میگه که هر دو جنسه چی مذکر و چی مؤنث ای از قدرت پروردگار از وجل است. یعنی هیچ کسی کوچکترین نقشه در آفرینش یک موجوده، چی حیوان باشه و چی انسان باشه چی نبات باشه، نقشی در آفرینش جنس مذکر و مؤنثش نداره، بلکه یک جانب الله سبحانه و تعالی است. و از این خاطر الله سبحانه و تعالی این آیات که نازل میکنند در یک زمان این آیات نازل میشود که یک مقدار مشکلات فوق العاده زیادی در میان جامعه او وقت عرب وجود داشت و خصوصا نادیده گرفتن مردم به آفرینش جنس مؤنث یا دختر بود که این بسیار بد میپنداشتن و کریه میشمردن. از این خاطره که در بسیاری از آیات قرآن دیبشان یاد کردم از که الله سبحانه و تعالی میگه که و اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم، میگه زمانی که بر از اینها بشارت داده میشد که در خانهشان دختر به دنیا آورده آمده، باز در وقت زمان میگه که از شدت خشم میگه اینها خیلی ها غضبناک میشدن و باز میگفتن که آیا دختر زنده به گورش بکنیم یا ایست که ای را به عنوان یک نن نگاه بکنیم. دمیت یک وقت زمان وقتی این آیت نازل میشه با ماخر قد ذکر و الانثى، یعنی قسم به ذات که جنس مذکر و مؤنث آفریده، با اون معنایش این میشه که یعنی همین طفل معصومی که از دامان یک مادر به عنوان دختر یا جنس مؤنث به دنیا میاد، نقش مادر میچوره دیگه چی بوده یا نقش خود از این طفل به عنوان یک آفرینش جدید در خلقت از یک کوچکترین دخالت نداشته، پس چرا یک کس ننگ بدانه؟ چرا این را خدای نخواست عار برای خودشان بدانه؟ از این خاطر الله سبحانه و تعالی سوگند میگنه به ذاتی که قدرت از او است که جنس مذکر و مؤنث میبخشه. و حتی در جاهای دیگه قرآن نبشان میگه که و یعلم ما فی الارحام، الله میدانه که در رحم مادران امین نطفه چی شکل میگیره، یه از جانب الله هست. و حتی در جای دیگه هم در سوره مبارکه شورا الله سبحانه و تعالی امین گپ بهی کاملا فیصله میکنه و میگه که ولله ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یهب لمن یشاء اناثا و یهب لمن یشاء الذکور او یزوجهم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشاء عقیما انه علیم قدیر. میگه ملکیت آسمان ها و زمین از آن الله هست، هیچ کس او تصرف کرده نمیدونه و الله سبحانه و تعالی بر کسی خاصش است فرزند پسری میدهد، بر کسی دختر میدهد و یا هر دوش برشان میدهد، یا ایست که هیچ اولاد بر کس نمیده عقیم بارش میره. میگه از این کار از جانب الله سبحانه و تعالی است و دست انسان در اینجا کوچکترین نقش یا رول را نمیداشته. از این خاطر الله سبحانه و تعالی با این سوگند ها انسان را متوجه میزده که متوجه باشین که آفرینش آسمان ها باشین آفرینش یک مخلوق به عنوان جنس مذکر و مؤنث یا مرد یا زن از جانب الله سبحانه و تعالی است و کسی در این کوچکترین نقشی را نمیداشته باشد. بنابراین حق است که الله سبحانه و تعالی به این آفرینش با عظمت خود خودش سوگند یاد بکنه و انسان را متوجه میزده که در نقش آفریدن خودت یا آفرینش خودت خودت رول نداری. بعدش الله سبحانه و تعالی جواب از قسم ها آنه میگه سه قسم یاد شد و آنه میگه که جوابش چیست؟ این سعیکم لشتا، همانا سعی شما، تلاش شما، جد و جهد شما گوناگون یا متفاوت میباشد. و طبعا سعی را که الله سبحانه و تعالی یاد میکنه این سعی میتونه که سعی به سوی هدایت باشه، سعی میشه که به سوی دلالت باشه، سعی میشه که به سوی حق باشه، میشه که به سوی گمراهی باشه یا ناحق باشه، سعی میتونه که در برابر عمل خیر باشه و سعی میشه که در مقابل شر باشه. و از خاطر الله سبحانه و تعالی میگه سعی شما متفاوت است، گوناگون است و این راه ها را به اصطلاح انسان به نحو از انواعش میپیماید، اما در نهایتش باز الله سبحانه و تعالی نتیجه ای سعی برش اعلان میکنه که نتیجه از این چیز سعیتان متفاوت است، میشه که سعی شما شما را به سوی بهشت بکشانه و یعنی که خدای نخواسته سعی شما چنان خواهد بود که خدای نخواسته راه شما را به طرف جهنم بکشانه. چنانچه الله سبحانه و تعالی در آیات مختلف دیگه از قرآن عظیم شان هم یاد میکنه که
عیسی وقتی که مختلف است، بالاخره راه انسان را به جهاد مختلف هم میکشانند. مثل عزیز که میگه سعی شما که متفاوت است، یعنی برابر نیست با هم دیگر. خداوند میگه که از جانب ما هم ایتر است که لایستی اصحاب جنتی و اصحاب النار، لایستی اصحاب ناری و اصحاب الجنه. میگه برابر نیست سعی کنندگانی که گویا کارشان بالاخره به طرف جهنم باشن و سعی کنندگانی که به طرف بهشت باشن. میگه اینا هم برابر نیستن. یا در جای دیگه هم الله سبحانه و تعالی میفرماید که افمن کان مؤمنن که من کان فاسقا. ببینی این انسانی که مؤمن است در حقیقت سعیش رو به طرف مؤمن بودنش میکشنن، و انسانی که کفر میورزه به طرف کفر کشنده بشود در حقیقت سعیش است که حق رو نمیپذیره به طرف کفر روان است. از این خاطر الله سبحانه و تعالی برش میگه آیا برابر است یک انسان مؤمن با یک انسان فاسق؟ این سوال های به شکل استفهامی است، یعنی خود به انسان واگذار میشه. شما فکر میکنید که انسان خوب با یک انسان زشت و بد برابر هستن؟ خود نیست. بنابراین اگر سعی شما با می تفاوت ها نتونید که راه حق را پیدا بکنید، بنابراین با این سعی که به انحراف کشانیده باشه، شما را بالاخره به بدبختی ها میرسند. یا در جای دیگه الله سبحانه و تعالی میگه و ما یستوی الاعمى والبصیر ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور. میگوید شما تفکر میکنید که آیا افراد مثلا و ما یستوی الاعمى والبصیر، آیا افراد نابینا و بینا اینا برابر هستند؟ برابر نیست. و همین قسم آیا تاریکی با نور برابر است؟ سردی با گرمی برابر است؟ اینا هم برابر نیست. و این شما هستین که میتونید که با سعیتان کدام یک از اینها را بپیمایید. یا خداوند تر هم میگه که ام حسب الذين اجترحوا السيئات ان نجعلهم كالذين امنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم. ایتو میگه انسان، ایتو شما ایتو فکر میپندارید که گویا کسایی که اعمال زشت و نادرست یا سیئی را انجام میدهند، آیا اینها به مثل کسایی هستند که، آیا شما ایتو میپندارید که ایره ما هر دوش یکسان قرار میدیم، کسی که ایمان داره و عمل صالح انجام میدهد و کسی که عمل زشت انجام میدهد؟ تصوری مردم میگه چنین و چنان خواهد بوده، اما خدا میگه نه، این ای تصورها بالاخره حتما نادرست خواهد آمد و در فردای شما را نشان خواهد داد. و در جای دیگه هم قرآن میگه که فنجعل المسلمین کالمجرمین. آیا تو فکر میکنی که ما مسلمان با یک مجرم همسان قرار میدیم؟ یه چه مطمئن نداره که اینا همسان باشن. پس از این آیه مبارکه ان سعیکم لشتا برمیاد که سعی انسان واقعا متفاوت است. و بعدش الله سبحانه و تعالی در آیه بعدی حالا یاد میکنه که عوامل را که چطور میتونه که انسان با این سعیهای گوناگون به یک سرمنزلی مقصود برسه و یک خود نخواسته از اوجه سقوط بکنه. بنابراین الله سبحانه در موضوع دوم یاد میکنه که این نوع اعمال و پیامدهایش که به خود انسان واگذار شده بالاخره چطور میتونه که انسان راه خود را به سوی رستگاری یا سعادت بکشانه. از این جز که الله سبحانه میگه فاما من اعطا واتقا، پس کسی که بخشش کرد یا بخشید واتقا و تقوا اختیار کرد، این یک گروه مردم است. اینجا دستبندی مردم صورت بگیرد. گروه اول همون کسایی هستند که اونها اعطا میکنن، بخشش میکنن. این اعطا میشود که همیشه پروردگار از وجل خواسته که با یک کلمه یک مفهوم بسیار کلی را بیان بکنند، یعنی به شکل مجمل اما مفهومش بسیار عام است. میشه که اعطا بخشیدن یک کس همه چیزهای خیر باشد، یعنی اعطای یک کس به کسی دیگری با اچنان باشه که درد به خود باشه، سازنده برش باشه، یک درد از او را دوا بکنه. اعطای الهی همه طور است و بنابراین انسانها را هم متوجه میسازه که شما چیزی را به کسی به اصطلاح بسپارین که او در بخورش باشه و او بتونه که قابل استفاده باشه، سودمند بر از او واقع شود. این یک صفت می باشه. و صفت دوم در این انسان هایی که اعطا میکنن و بخشش میکنن
و عبارت از این باشه که اونها تقوا اختیار میکنن. تقوا از کجا شروع میشود؟ تصدیقش بر قلب است و با اقرار زبانی. از کلمات یا از جملات یا از مسائل بحث میکند یا مطالب را به اصطلاح با مردم در میان میگذارد که هم از واکن از یک طرف سود بخش است و از طرف دیگر معیار را رعایت میکنه که او را به طرف پروردگار از وجل نزدیک و نزدیکتر ساخته میده. یعنی هم با تصدیق قلبی خود و هم با اقرار زبانی خود واقعا چیزی را دریافته که میتونه دیگران را هم به او سفارش بکنه. و یه هم میدونه که به عنوان شکرانگی حضرت حق باشد از اعطایی که الله سبحانه و تعالی بر انسان کرده، در برابر اعطای الهی سپاسگزار باشد، شکران حضرت حق را به جا بیاورد و از این خیری که الله سبحانه و تعالی برش عنایت کرده، مثل که در جای دیگه در قرآن ایشان میگه و ما بکم من نعمت فمن الله، هر آن چیزی که از نعمت برای شما عنایت شده یه از لطف و مرحمت الله متعال باشه. و بعدش الله سبحانه متعال یاد میکنه که ای افرادی که تقوا دارن و افرادی که چیزهای سودمند را به دیگرا میبخشن، اینا با چی صفت بعدیشان در چی هستن؟ با صدق بالحسنا، اونها تصدیق میکنن سخن نیکو را. این سخن نیکو بعضی از بزرگان میگه سخن نیک یعنی تصدیقشان به جنت است. یعنی جنت یکی از نعمتهای دیگر پروردگار عز و جل است که در فردای واپسین و کسایی که با این صفاتی که در بالا گذشت و او متصف هستن بالاخره به این نعمت بس بزرگ الهی میرسن. یا میگن که حسنا بخشی از عبادات است، مثل نماز است، روزه است، زکات است، اینها را مد نظر میگیرن. یا میگه کلمه حسنا خود کلمه طیبه است، یعنی با اقرار زبانی لا اله الا الله محمد رسول الله در قلمرو اسلام خود نگه میدونه و بعدش این کلمه را ضوابط از این آن چیزی که هستن، چرا اقرار زبانی برای یک مسلمان هیچ وقت کافی نیست، بلکه باید مستلزم اقرار زبانی چی است؟ عمل است. پس تصدیق بر حسنا یعنی هم کلمه طیبه را بر زبان اقرار میکند و هم اعمال خود را با ضوابطی که کلمه ایجاب میکند باید آراسته بسازد. یعنی اصل تصدیق بر حسنا میباشد. و سرانجام پروردگار از وجل همچو افراد را واقعا در زیر لطف و مرحمت بینازی خود انشاءالله رحمان قرار میده و نتیجه از این کار الله سبحانه و تعالی برشان اعلان میکنه. فسنیسره للیسرا، کار به خود انسان به اصطلاح واگذار شده و با اختیار کلی میتونه که مسیر خودش انتخاب بکنه. بعدش الله سبحانه و تعالی میگه امی فرد از یک طرف اعطا کننده، از طرف دیگر صاحب تقوا و از طرف دیگر هم تصدیق کننده به سخن نیک، بالاخره ما راه را هم به طرفش برش آسان می‌سازیم. یعنی راه هدایت خدا، مثل که در جای دیگه قرآن ایشان هم میگه که والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا، کسی که میگه در راه ما کوشش و سعی میکنه و در حق ما برنده چی میکنیم، یعنی او را در چهارا باز به حالش نمیگذاریم، بلکه راه هدایت خدا برش ما باز میکنیم. یعنی از عنایت به قرآن الله متعال جل جلاله باشد. فسنیسره یعنی ما سهل میگردانیم، آسان میگردانیم راه زیر به طرف یسر، به طرف آسانی. اما ایجاب زیر میکنه که انسان موجود صاحب اختیار چطور میتونه که راه های رسیدن به طرف سهولت ها را ای پیدا بکنه. او عبارت زمین است که اعطایش باید چیزی باشه که سودبخش باشن و بعدش تقوا اختیار بکنن، تصدیق به سخن نیک داشته باشن و سرانجامش پروردگار از وجل برش وعده میده که ما تر هم به سوی آسانی ها کارتا برابر میسازیم و او مسیر آسان آسان و آرام آرام حرکت کرده.
این صفت افرادی است که متصف با صفات است که الله سبحانه و تعالی از اینها یاد کرده که این افراد نیکوی است با مت یک صفات بسیار بزرگ. اما برخلاف یک انسان‌های دیگه که با یک عالم بدبختی ها رو بانستن، باز اونها چی کسایی بشن؟ یکی کسا چی هستن؟ و اما من بخل و استغنا و کذب بالحسنا، یکی دیگه انسان‌هایی هستن که متاسفانه اونها توحید را تکذیب میکنن، رسالت پیغمبر علیه السلام را تکذیب کردن، بی‌پروایی در برابر شعائر دینی کردن، از عبادات سرپیچی کردن و نوع از این مسائل هر چی دیگه باشه. و کذبه او اما من بخل و استغنا، ببین که در مقابل اونجا بود اعطا بود، اینجا بخل پیدا شد. در اونجا تقوا بود، در اینجا استغنا شد، بی‌پروایی بود، یعنی کاملا متکبرانه بدون توجه به اینکه نیاز به این چیزها داره یا نداره از اینها به اصطلاح سرپیچی می‌کنند. و اما من بخل و استغنا، اما یکی از انسان‌های دیگه هستن که برخلاف گروه اول اینها هم بخل می‌ورزن و صفات افراد نیک و خوب همین بوده که اونها همیشه بخشش میکنن به دیگران، هر چی دیگه به پیشان باشه، یک عالم از ظلم خود بخشش میکنن، یک به اصطلاح یک صاحب ثروت از ثروت خود بخشش میکنن، یک صاحب انرژی و قوه انرژی خود در اختیار دیگران میگذارن، امرا با یک کسی معاونت و مدد میکنن، اینها صفات بسیار خوب هستند. یا ایست که کسایی که یک چیزی دارن انفاق میکنن در راه خدا، برای یک غریب و بینوای کمک میکنن. اما افراد بخیل افرادی هستند که نه در انفاق توجه دارن و نه دیگران را تشویق به این کار میکنن و همیشه از سرمایه ها را میاندوزن و حساب کرده میرن، مثل که در سوره مبارکه ویل لکل در گذشته خواندیم الذی جمع مالا و عدده، هم مال جمع میکنه هم دقه به دقه شمارش میکرد و احسب ان ماله و اخلده، فکر میکرد که این مال جاودانگی و زندگی همیشگی برش میبخشه. در اینجا هم در مقابل کلمه اعطا بخل وجود دارد، این صفات بسیار رذیله یا بس ناشایست یا بدی است که در یک از افراد متاسفانه وجود دارد. و اما من بخله و استغنا، ببینید که راه به اصطلاح باز است، انتخاب به دست خود انسان است. این انسان میتونه که راه اول را اختیار بکنه یا راه آل فعلا دوم است، هم بخل میکنه و هم بی‌پروایی نشون میده، یعنی هیچ فکر نمیکنه من با کسی نیازمند باشم یا نباشم. اگه می نعمتهای خدا برش داده یک بارگی سرش بیاره و بگیریش از پیشش، چی کردن میتونه؟ هیچ. بنابراین الله سبحانه و تعالی میگه این صفت بسیار بدی است در یک انسانهایی که او اما من بخل و استغنا و کذب بالحسنا، تکذیب حسنا را، یعنی تکذیب جنت میکنن، تکذیب دوزخ میکنن، تکذیب حق میکنن، تکذیب کارهای خیر میکنن، هیچ چیز در اونها نمیپذیرن مگر اینکه فقط اندیشه های خودشان مافوق هر چیز به اطلاق قرار میگیرن. و این صفات بسیار ناشایست و بدی است که الله سبحانه و تعالی در کلام برحق خود از این افراد به اصطلاح یادآوری میکنن. و بعدن الله سبحانه و تعالی با جواب برای این مردم میگه یکان دفعه، در چی بسیار آیات مقبولی است، وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ اَوَّلَ مَرَّةٍ وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ. سبحان الله، میگه شما امروز میشه که باز به طرف ما منفردانه برمیگردید، مثل از این که شما را در اول خلقتان کردیم و وان چیزی را که به اصطلاح اندوخته های مالی داشتین کلش ترک کردین، هیچ چیز دست خالی، مثل از که انسان به دنیا تازه متولد میشه هیچ چیز امراش نیست، وقتی که انسان از عالم دنیا هم میره هیچ چیز دکت خود کسی نمیبره، بدا به حال اون کسایی که هم جمع مال بکنن و هم مدرکش معلوم نباشه و هم در ما برابر از اون بخل ببرزن، بازی دیگه دست خالی آمدن، دست خالی پس میره و اون چیزی که اندوخته ها داشته و درد بخورشون نمی باشه. بنابراین الله سبحانه و تعالی از این صفات بد هم یاد میکنه که و اما من بخل و استغنا و کذب بالحسنا، باز خداوند چی میگه؟ فسنیسره للعسرا، ما راه را هم بروی
از این افراد به سوی سختی ها و دشواری ها برشان هموار میکنیم. یعنی اگر چهار سبای اینها در عالم دنیا هم زندگی میداشته باشند و گرفت خدا اتنیست که در برابر یک ناسپاسی و نافرمانی و عصیان کسی دفتا نوره به اصلاح جزا بتر. از این خاطر خداوند از وجل همی در توبه را باز گذاشته، در رجوع به طرف ذات یکتاییش باز گذاشته که انسان در یک موقعی و در یک وقت و زمان خطا میکنه، یک وقت متوجه میشه که والا خطا کردیم، بیا راه خود را پس به طرف خالق خود با توبه و با ندامت باز بکنم، انشاءالله رحمان در پیشگاه حضرت حق سبحانه و تعالی او واقعا صاحب درجه می شود. ولی بدا به حال کسایی که هم بخل می ورزن و هم استغنا می کنن، بی پروایی می کنن و هم تکذیب حق را می کنن، بنابراین الله سبحانه و تعالی می گه باز اینها دیگه از هیچ نعمت به عنوان رحمت الهی برخوردار نمی باشند. بنابراین در آخرش بعدش الله سبحانه و تعالی باز می کنه که ان علینا للهدى، میگه کار رهنمایی به دست ما است. این علینا للهدى یعنی هدایت یا رهنمایی این وجیبه ما است. الله سبحانه و تعالی میگه و از این خاطر است که این بسیار ساده هم میدونه ایت توضیح بکنه که با توجه به تفاصیل مفسرین کرام امی هدایتی که میگه پیش خداوند است، خداوند خب با کسی مستقیم به اصطلاح روبرو نیست، بلکه الله سبحانه و تعالی از میان انسانها انبیای خدا برگزید، برشان کتب داد و اینها را وظیفه دار ساخت که شما در بین جامعه انسانی کار بکنید و مردم را شما وسیله شین که با دادن کتاب با سفارش ها از جانب ما راه مردم را به طرف ما باز بکنید. بنابراین امی هدایت را که الله سبحانه و تعالی میگه که ان علینا للهدى بر ماست رهنمایی و هدایت، و این واقع کاملا صدق میکنه که واقعا الله سبحانه و تعالی انسان ها را خلق کرد و انسان را در چهار راه با حال خودش نگذاشت، از جمع خودشان یک دیره عنوان انبیا، و طوری که بعضی از روایات وجود داره که 124 هزار انبیا علیهم السلام در اوقات مختلفه برگزیده شدند و برشان یا کتب یا صحیفه ها داده شد و آخرینشان سیدنا رسول علیه السلام به عنوان پیغمبر آخر زمان، و پیغمبر آخر زمان با رفتن خودش ولی پیام ماندگارش همیشه باقی است که قرآن عظیم شان است که امروز ما شما الحمدلله به دور هم جمع و با توجه به تفاصیل مفسرین عظام الحمدلله و المنه این کلام جاودانی و من قسمی که نازل شده به مشکل تا الحال باقی و تا مادام روز قیامت الحمدلله مشکل ادامه داشته باشد. بنابراین الله سبحانه و تعالی یاد میکنه که هدایت به ما هست و مثل که در جای دیگه هم میگه و علی الله قصد السبیل، و بعدش سرانجام الله سبحانه و تعالی برای ما و شما متوجه می‌شه که و ان لنا للآخره والاولى. دهی آیات بسیار زیبایی خاص داره که انسان رو متوجه می‌شه که انسان با اون چیزی که داری به اصطلاح غره نشوی، آخرت و هم دنیا از ما هست. تو چهار سبای فقط به عنوان از اینکه چطوری بهره بگیری از این ما خلق کردیم، ولی برای تو ما سفارش دادیم، میشه که کل دنیا از تو باشه، اما اگر او را از مدرک راه راست به دست بری هم موجب خوشی خودت می باشه و هم در فردای واپسین در پیشگاه ما مسئول نمیشی. مال را که این مدرک حلال باشه به دست بیار، آدم در عالم دنیا صاحب زندگی بسیار خوب مرفع آرام و آسایش باشه، هیچ مشکلی با اون وجود نداره، برای اینکه نمی متای دنیا را خداوند برای انسان خلقش کرده کسی بهره بگیره. ولی اگر تصرف در این متای دنیا از طریق مشروع نباشه و از طریق غیر مشروع باشه، باز اون وقت است که چهار سبا انسان خود نخواسته بهره خود گرفت از پیشش سود میگره و در فردای دیگه که به آخرت رفت خدا میگه آخرت هم از ما، دنیا هم از ما است، دنیا رو برای تو پیدا کردیم که استفاده بکن، اما آخرت پیدا کردیم که نتیجه کردار تا در اونجا مورد اعلان میکن. در اینجا صاحب اختیار هستی، در اونجا اختیار نداری. در اینجا هر چیزی که برات میکنی میتونی که دنیا رو به اصلاح برات باقی بسازی، گلستان بسازی، و میتونی که دنیا رو بر جهنم هم بسازی، اختیار خودت هست. اما اگه به شما باز برمیگردی در آخرت، باز آخرت از ماست، ما فقط نتیجه آن چیزی که در عالم دنیا کردی برتون ارزو نمیدیم. و از اون خاطر است که الله سبحانه و تعالی خیلی ها زیبا در قرآن نشان بعض جاها میگه، انسان میگه وقتی که ذائقه مرگ را میچشه کل نفس ذائقه الموت و انما توفون اجورکم یوم القیامه، میگه جزی نیست که شما را نتیجه کردارتون در روز قیامت حتما داده میشه. پس خدا هم میگه آخرت هم از ماست، دنیا هم از ماست.
و در آیات متعدد مثل که قرآن میگه ولی الله ملک السماوات و الارض، از آن الله هست، آن چیزی که یعنی ملکیت آسمان ها و زمین از کی هست؟ از آن الله سبحانه و تعالی هست. و بعدش الله سبحانه و تعالی از تحذیر و تهدیدها میاد میکنه و هی از زیبایی کلام الهی هست و بشر امروزی همه نظمی در حقیقت استنباط کردن، مثل از اینکه در هر کشور قوانین ساخته شده، این قوانین بخشی از مجازات داره و بخشی از مکافات هم داره. هر وقتی که مجازات است معناش این است که یه نوعی از تمرد در قانون صورت میگیره. بنابراین الله سبحانه و تعالی در کلام خود هم امی آگاهی را قبلا بر انسان میده، فانذرتکم، ما شما را بیم میدهم، نارن از یک آتشی که تلظا او زبانه میکشد، شعله ایست که به اصطلاح شعلهش همه جا را فراگیر میشد، و شما را از او برحذر میدازم. ببینید چقدر زیبا خداوند وقت آگاهی میده که متوجه باشه اگر قدم را به احتیاط برداری نشه خدای نخواسته این قدمات را به طرف آتش بکشانم، ما ولی بیمت میتون. همین نهایت بی پایان الهی است که گویا خداوند از وجل ما را چنان عیار میسازد که با یکی اول کتاب داد نبی بر ما برگزید و بعدش ما را صاحب عقل هم ساخت. چرا انسان مجنون یگانه کسی است که در برابر اعمال او مسئول نیست؟ و از این خاطر رسول علیه السلام میگه شما همه وقت در پیشگاه خدای عزوجل مسئول هستین، مگر زمانی که خواب هستین، زمانی که انسان بیهوش میشه یا فراموش میکنه چی دیره، و یا زمانی که انسان مجنون باشه. مجنون مسئول نیست. بنابراین الله سبحانه میگه فانذرتکم نارا تلظا، من شما را با خبر میسازم از آتشی که حتما زبانه دار است و شعله بر است و داخل نمیشه به این لا یصلاها الا الاشقا، و این آتش داخل نمیشه مگر چی؟ شقی ترین مردم ها، انسان های بدبخت، انسان های نابکار. و خداوند از وجل از اینها هم یاد میکند که فانذرتکم نارا تلظا لا یصلاها الا الاشقا الذی کذب و تولا. انسان شقیر خداوند معرفی میکنه همون کسی است که پیغمبر آمد کتاب آمد تصدیقش نکرد، شعائر دینی از طریق انبیای عظام علیه السلام به مردم داده شد او رو نادیده گرفتن، یکی است که بیگی انکار میشه و به اصطلاح بیباک از عقیده توحیدی میگذره، یک طرف مردم است، و یک تعداد دیگه که الحمدلله اهل کلمه هستن، اهل توحید هستن، اما متاسفانه که تکذیب نمیکنن، ولی کار از اینا بر عمل درست نمی باشه، عمل مطابق خواست رضای خدا نمی باشه. بنابراین الله سبحانه و تعالی میگه لا یصلاها الا الاشقا، به آتش زبانه دار داخل نمیشه مگر شقی ترین مردم، و اونما کسایی هستن که تکذیب شعائر دینی را میکنن و از روی گردان میشن. برو چی است جنت دوزخ خدا نخواسته، مثل که بعضی افراد مترکی میگن جنت نیست یا دوزخ نیست، یا بعضی امروز مردم تا امروز یا گیری که حتی قرآن داده شده است میگه که عذاب قبر وجود نداره. یعنی چیزها در بین جامعه با شما در تعداد از انسان ها با کمال تاسف دیده شده. اما الله سبحانه و تعالی مثل که در آغاز از دو گروه مردم افراد به اصطلاح تصدیق کننده و حسن یاد کرد و تکذیب یاد کرد، در اینجا داخل شدن به جهنم یاد میکند، ولی یکی دیگه هستن که باز اونها رو خدا میگه و سیجنبها الاتقا الذی یؤتی ماله یتزکا، میگه ما نجات میتیم از آتش جهنم، یعنی همه کس به آتش نمیرن. اونمو کسی که فامی که بلی آتشی وجود دارد از جانب الله هست، روز قیامت یک چیز رسیدنی هست، نشه خدا نخواسته ما با آتش قطبر شیم، بنابراین ما اعمال رو نمی کنیم که او اعمال ما رو به سوی آتش بکشانه، و اعمالی که به سوی آتش میکشانه تمرد است در برابر اوامر الهی، نافرمانی اوامر الهی است. بنابراین این افراد چی میکنن؟ و سیجنبها الاتقا، و ما میگه افراد متقی را نجات میدهیم از آتش، الذی یؤتی ماله یتزکا، اینها مال خود را گویا انفاق میکنن در راه الله سبحانه و تعالی، و هدفشون چیست که هم ما را تزکیه بکنن هم نفس خود را. یعنی در اینجا معنیش این است که مالشان اگر خدای نخواسته کدام اشتباه خطای در قبال درآمد از این وجود داشته باشد، او را میخواه که پاک بسازه با دادن از این انفاق میکنه. انفاقش میشه که انفاق واجبی باشه که این زکات، و یا انفاق میباشه اختیاری باشه که هر وقت
بعد غریب به نوای را یک جای را یک عمل خیری را به اصلاح ای آدم دستگیری بکنه، معاونت میکنه. بنابراین الله سبحانه و تعالی از افراد متقی میگه مازی نجات میدهیم. و ما لی احد عنده من نعمت تجزا. بعضی از مفسرین میگه که ای نمی چند آیاتی که اما من اعطا و اتقا در مورد در شأن حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه نذاشته. حضرت عبدالله بن زبیر رضی الله عنه در سندی که امام احمد و ابن جریر طبری در تفسیر طبری گرفته میگه که این در مورد حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه وقتی که مسلمانایی که از طبقه بسیار خصوصا غلام بودن مثل سیدنا بلال رضی الله عنه بعضی دکاه کسارا بوزی میخریدشان، وقتی که میخرید آزادشان میکرد. فاما من اعطا، یعنی کار سودمند اینمی است که چه قسم عطا میکرد که میره از پیش از اون مشکی میخرید باز اینها را آزاد میکرد که زندگی آرام و آسوده داشته باشن. بنابراین در مورد میگه حضرت و پدرش ابو قحافه رضی الله تعالی عنه به حضرت ابوبکر گفت میشه که انسانهای زورمند را تو بگیری بخری و آزادش کنی که بعدش که تو هم کاری بکنن. حضرت ابوبکر در جواب به پدر خود میگه ما هدف ما این است که این کسایی که با اظهار عقیده و ایمان راسخ به اسلام عزیز گرویده میشن، اینها مورد شکنجه قرار میگیرن. هدف ما اینه که اینها را از شکنجه ها خلاص کنم، نجات شان بدم. اون زورمندایی را که ما خلاص کنم که با ثبات در داخل ما در داخل دین نباشه برای ما چی فایده میکنه؟ با پدر در اینجا متوجه میشه که هدف ابوبکر از رهایی از این اسیرا و غلام ها به این است که اونها را گویا از زیر اسارت و زیر شکنجه های از این افراد نجات بشه. و در برابر از این کار خود حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه جز رضامندی الله متعال هیچی دیگه خواستش نبود. ولی بازم بزرگان دین همیشه یاد میکنن که چون اسم در آیات قرآن عظیمشان اکثرا برده نشده، بنابراین این به شکل عامش در مورد همه قابل تطبیق است. یعنی هر کسی که واقعا صاحب تقوا باشد و در راه خدا کمک بکنه و بخشش بکنه، میگه مثل سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه در قدمگاه او حضرت مبارک که از مکتب محمدی صلوات الله علیه تربیت گرفته بود به مو سبیل قدم میگذاره و ان شاء الله رحمون نسکونا به سر منزل مقصود رسید، اینا هم به سر منزل مقصود رسیدنی هستن. امیدوارم که الله پاک از ثوابی که از این سوره مبارکه و مفادی که در این سوره نهفته است ما و شما را در عالم دنیا بهره ور بسازد و فردای واپسینی کنه، ما و شما را با خانواده های ما و کافه امت فردای سعادتمند بگرداند و در جمله او کسایی که خداوند از وجل میگه و سیجنبها الاتقا نجات میدهیم متقیا را، ما و شما را با کافه امت الله متعال در صف از ناقرا بدهد، مشکلات را از خود ما و شما از امت اسلامی در سر تا سر جهان و خاصتا افغانستان عزیز ما دور بگردانه. در کل قولی هذا استغفر الله لی و لکم لسائر المؤمنین برحمتک یا ارحم الراحمین.